یه دونه چی گره آبلانم Queste vanno via per te. میگم بزنید الان با دستم خالی این حساب کنم یه لحظه رمز آقا Sì o no, ti sei. من خودم گوشی معمولی دارم دومش واسه مسخره دودارم بیار همین دودارم بیار نه ها شمالی بود حالی شد چی از این میخوایی بگیم کاش 2 ساعت 3 ساعت چرخه دو تاش
Thank you.